سلام و صبح بخیر دوستان عزیز، هفت جنان عزیز، بینندگان عزیز، در خبری که هستید خوش اومد دیگم به جلسه هفت جیان. امروزی کم ببخشید یکم دیر شروع شد، چون توی یک سمیناری هستیم نزدیک برلین که اونجا خدمت میکنیم با سازمان ایلام. افرادی هستن که اینجا برحال از تمام قسمت های آلمان اینجا جمع شدن، تا افرادی هستن که تازه ایمان آوردن، افرادی هستن که برحال در حال جستجو هستن. ما اینجا الان از دوشنبه این جلسه اینجا شروع شد و من اینجا هستم، دعوت شدم که بتونم اینجا خدمت کنم. به این خاطر امروز صبح هم تو جلسه ای داشتیم، جلسه خیلی جالب هم داشتیم که در موردش خدا صحبت خواهم کرد. فقط قبل از این میخوام برای خوش اومد بگم تک تک عزیزان. من میتونستم برای این جلسه رو بگذارم کنار و بگیم برای یک هفته دیگه جلسه نداریم، فقط فکر میکنم اونقدر با ارزش هستیم و اونقدر تشنه هستیم و میخواییم دائما در این قسمت روش کنیم. و چون جلسه هفت جوان هم همینطور سلسله مراتب ساخته شده، به این خاطر هفته گذشته در مورد قسمت های صحبت کردیم، الان دو هفته دوباره ثبت کنیم که دوباره موضوع بعدی گفتم که این کار نخواهم کرد و به این خاطر یه قسمت میخوام امروزم در موردش صحبت کنم. فقط قبل از این طبق معمول ما میخواییم دعا کنیم و قلبات خودمون رو همین سرودی که سرود هفت جیان قلبم بگذار و گوشهای قلبم یا گوشهای قلبم و میده چشمهای قلبم باز رو که واقعا میخوام با تو آشنا بشم، میخوام تو رو ببینم. و آرزوی من و آرزوی کلیسای ما آلفا اومگا که این برنامه ها رو گذاشتیم اینه که در هر جایی که دنیا هستین، مخصوصا هم وطنهای ما ایران و همیتونم افغانستان هستن و زبان فارسی رو برحال میتونن به زبان انجیل به زبان فارسی میتونن گوش کنن، یا آرزو ما اینه که بتونیم با این جلسه ها هر جایی که الان اونجا شاید در حال جستجو هستیم و ناامیدی و این امکان رو نداریم که این کشور ها بتونیم با کلام و خدا آشنا بشیم، کلیسای نیست، همه چی بسته هست، فقط خدا رو شکر برای این امکانات زیادی که تمام دنیا برحال چیز ایستگاه تلویزیون هستن، کلیسا هستن که هم میتونن از طریق اینترنت اونجا موعظه میکنن. واقعا میتونم بگم خدا یه درهای بزرگی از طریق اینترنت باز کرده که بتونین الان بشنوین کلام انجیل خداوند، کلام فیض که پشت این کلام خدا، فیض خداست، محبت خداست که بتونین بشنوین و همینطور هم ایمان بیاریم به عیسی مسیح. آرزوی من اینه که همینطور بتونید در این برنامه ها واقعا شما رو به شناخت عیسی مسیح برسونیم. هر دفعه هم که ما اینجا جلسه داریم به شما عزیزان بینندگان میگیم که مسیحیت برحال یه دین و مذهب اینطوری نیست که بخواییم یه چیز رو منتقل کنیم به شما، بلکه ما معرفی میکنم شخص عیسی مسیح نجات دهنده ما و همینطور منجی ماست که زندگی ما رو میتونه دگرگون کنه. و این جلسه هفت جان هم همینطور از اول هم که بشنویم میدونیم که خدا میخواد نقشه خودش رو برای ما باز کنه که بتونیم مثلا ببینیم که نقشه خدا برای انسان بشر برای بشرت چیه و چرا برای عیسی مسیح باید سیمی آمد که ما رو دوباره برگردون به نقشه اول خدا. به این خاطر میخوام اول با دعای شروع کنم، بعد از این ببینید خدا چطور هدایت میکنه، چطور میتونه با قلبتون صحبت کنه. خدا من ممنون هستیم که این امکانات رو برای ما فراهم کردی اینجا. خدا من که بتونیم دوباره این جلسه هفت جیان رو ادامه بدیم خدا من. و دعای من امروز هم اینه که روح القدس تو بیای، خودت در هر جایی که در این دنیا این عزیزان گوش میکنن، هامبورگ هستن، آلمان هستن، تو ایران و کشورهای مختلف هستن، در حال جستجو هستن. خدا من چون کلامتون میگه که خدا من چشمای تو دور این کره زمین میگرده و دنبال قلبهایی هست که تو رو جستجو میکنن. خدا من تو امروزم به هر کسی هم که هست وارد شده خدا من با یا وارد خواهد شد و مستقیم باشون صحبت کن و خود روح القدس تو بیا و عیسی مسیح رو معرفی کن. چون واقعا بدونن که این شخص عیسی مسیح که میتونه زندگیشون
دگرگون کنه. خداوند تشکر میکنیم. خداوند همین تو دستای امروزم که میخوایم صحبت کنیم تا مبارک بساز که هر چیزایی که خداوند احتیاج هست که بشنوم خداوند و همینطور دریافت کنم تو هدایت کنی. از زبان ضعیف منم استفاده کن خداوند که نام تو هم جلال پیدا کنه. تشکر میکنیم و با ایمان دعا میکنیم در نام عیسی مسیح. آمین آمین. همینطور که گفتم که ما الان توی سمیناری هستیم، دیر شدن ما دلیلش این بود که اینجا ما یک کانوشاری هم داریم که بچه هایی هستن که اونجا در سن 2, 3, 4 تا 12 سال که عزیزان هست که همینطور هم این بچه ها رو خدمت میکنن و امروز هم روز آخره و همینطور از من دعوت کردن که بدم اونجا یک برادر دیگه آمال از کلیسای توی شتوتگارت که بتونیم اونجا یکم پرستش کنیم با ایشان و همینطور هم دعا کنیم. و خیلی جالب بود که زمانی که ما آمدیم اونجا پرستش کردیم و این کودکان چقدر در این آزادی همینطور پرستش میکردن. بعضی نمیتونستن سرودها رو بخونن، زبان فارسی رو بلد نبودن. فقط خیلی جالب بود چطور در حضور خدا همینطور وجد میکردن. آخرش هم وقت هم گذاشتیم برای دعا کردن و خیلی جالب بود. تقریبا یه سه رفیق که ما دعا میکردیم چطور این بچه ها در سن کودکی قلبشون باز میکنن برای عیسی مسیح و همینطور هم باور میکنن و در سن الان 6-7 سالگی شاید هم هنوز اطلاعی از گناه ندارن و چطور خدا ملاقاتشون کرده و چطور قلبشون باز میکنن. برایشون دعا میکردیم و چند نفر هم بودن که گفتن آگاهانه باور داریم که عیسی مسیح پسر خداست، باور میکنیم که او برای گناه های ما مرده و بعد از 3 روز قیام کرده. هرچند هنوز نمیدونن گناه چیه، برحال فقط برای خودشون اینطوری که نهای تحتی کردن، دروغ گفتن، اینطوری چیزهایی هستن. برای این طبیعت گناهالود رو در خودشون میبینن و همیتونه یعنی عیسی مسیح بیاد گناه برای من رو بردار و میخوام تو رو دعوت کنم بیای در قلب من ساکن بشه. خیلی وقت خیلی عالی داشتیم که این بچه ها در این سن ایمان میارن به عیسی. به شما گفتم که خوشبال شما که در این بچگی میتونی با عیسی مسیح آشنا بشی، خوشبال پدر مادرتون که همینطور در این سن ایمان آوردن به عیسی مسیح و همینطور بچه‌هاشون تبدیل به خداوند میکنن و همینطور تبدیل منظور اینه که میارن و اجازه میدن خدا باشون صحبت کنه و چطور ایمان میارن به عیسی مسیح و همینطور هم برحال مسئولیت پدر مادرش هم همینطور کلیساست که بتونین این بچه رو درست هدایت کنن که برای تک تک ما که خوانده شدیم که بتونن به خواندگی خودشون برسن. واقعا خدا رو شکر میکنیم خیلی خدا این امکانات رو داره داده برای ما که بتونیم این خدمت رو انجام بدیم. حالا برای هفته گذشته ما در مورد یه قسمتی صحبت کردیم، این سقوط انسان چطور شد که اصلا خدا که ما رو شبیه خودش خلق کرده، همینطور در پیدایش باب 1:26 همون که خداوند گفته بیاییم به انسان رو، بیاییم آدم رو به صورت ما، به شبیه ما، به صورت ما خلق کنیم که بتونن سلطنت کنن. من هر دفعه میخوام اینو اشاره کنم عزیزان، چون ما باید بدونیم خدا نقشه‌ای داشته برای ما. خدا بی خودی ما رو خلق نکرده، برای یک هدف ما رو خلق کرده و این هدف اول و مهمترین چیزی که خدا اول صحبت میکنه همینطور که گفته که روشنایی شود و خدا این دنیا رو با کلام خودش خلق کرد، همینطور هم همون خدایی هست که گفته که بیاییم با آدم رو به صورت و شبیه ما خلق کنیم که بتونن سلطنت کنن. این توی جلسه اول هم اونجا بیشتر باز کردم. کسانی که شاید امروز بار اول اینجا با ما وصل شدن، پیشنهاد میکنم همینطور پایین سکرول کنید توی جلسه اول. امروز فکر میکنم به جلسه چهارمه یا جلسه چهارمه، فقط سکرول کنید پایین. اونجا جلسه اول همینطور در مورد اصلا کلن نقشه خدا ما صحبت کردیم، چرا خدا ما رو خلق کرده، ولی چه هدفی خلق کرده، انگیزش چی بود، هدفش چی بود. و اونجا متوجه شدیم که تو کتاب مقدس اونجا که نوشته که خدا مانی که ما رو خلق کرده که شبیه خودش بشیم، بی عیب، مقدس و همینطور با محبت، چون چیز ماهیت خدا محبته و انگیزش این بود که انگیزش محبت بود، چون خدا محبته، به خاطر محبت خودش ما رو خلق کرده. و همینطور هم
متوجه شدید که خدا دنبال یک خانواده اید، نه خانواده‌ای که الان ما اینطوری در این دنیا فکر میکنیم و ما میگیم که ما همه فرزندان خدا هستیم. یا این ما فرزندان خدا نیستیم، در این دنیا هر کسی به دنیا ما اینجا خلقت خدا هستیم، خدا ما رو خلق کرده، فقط هنوز فرزند این دنیا نیستیم. اگر فقط همه ما بگیم ما فرزندان خدا هستیم و بعضی دنیا رو نگاه میکنیم، پس میتونیم بگیم وای بر اون خدایی که ما الان فرزندانش هستیم. اگر ما فرزندانش هستیم و دنیا این وضع افتاده و همه فقط جنگ و به هر حال ناعدالتیه، پس ما در واقع مثل این که نکاس خدایی هستیم. نه، خدا محبته و به این خاطر توی جلسه اولم اینو اشاره کردیم و چون ما شبیه خدا خلق شدیم، خدا به ما این حق انتخاب رو داد و شبیه خودش خلق کرد، یعنی نفس رو به ما داد که اونجا اراده ماست و اونجا احساس ماست و اونجا فکر ماست. و به این خاطر زمانی که اینطوری خدا ما رو خلق کرد، ما متوجه شدیم خدا این امکان رو داد که آدم و حوا خودشون انتخاب کنن. و اینطور تو باغ عدن بود که خدا این دوتا درخت ها رو گذاشته بود که سمبولن افرادی هستن که چه درخت هایی بود، درخت سیب بود، درخت مهم نیست چه درختی بودن، فقط مهم اینه که پشت این درخت دوتا حیات هایی وجود داشتن. یه دونه درخت حیات بود که خود روح خداست، یا و درخت معرفت نیک و بد که پشتش شیطان بود که اینجا معرفت نیک و بد، یعنی خودت باید، خودت میتونی زمانی که از درخت من بخوری، خودت میتونی تصمیم بگیری چی خوبه چی بده، خودت میتونی خدای خودت باشی. و اون درخت حیات درختی بود که از زمانی که از این درخت میخوردیم، یعنی آدم و حوا این درخت رو میخوردن، این حیات رو به دست میارن، اون موقع بود که خدا با انسان شریک میشد، یعنی روح خدا با روح ما یک میشد. اون موقع میتونستیم به شباهت خدا روش کنیم و همینطور هم تمام ماهیتی در خدا بود در ما می بود و همینطور ما بی‌عیب بودیم، بدون گناه بودیم. گناه یعنی هیچ خود محوری وجود نداشت، بلکه محبت در ما بود و مقدس. هر آدم اینجا متوجه شدید که تصمیم گرفت که از این درخت معرفت نیک و بد بخوره. یعنی اینا اشاره کردیم و اینا میخوام دائما تکرار کنم که درست متوجه بشی معنی گناه رو متوجه بشی، که اونجا زمانی که از این درخت خورده و شیطان گفته که خدا اونجا گفته که از همه درخت ها میتونی بخوری، از این درخت معرفتی نیک و بد نخوری، اگه بخوری خواهی مرد. مرگش هم اونجا تعریف کردم که مرگ یعنی مرگ روحانی، یعنی جدایی کامل از خدا در همه قسمت ها، جدایی از خدا، از محبت خدا، جدا از صلح، سلامتی، از همه قسمت هایی که برای این ما ساخته شدیم یا خلق شدیم. و اینجاست که شیطان میاد و وسوسه میندازه و میگه که نه نخواهی مریم، خدایی که اینطوری گفته دروغ گفته. یعنی من الان با صدای با کلمات خودم میگم نه، هیچ موقع نخواهی مرد، خدا خیلی خوب میدونه زمانی که بخوری مثل خدا میشی و میتونی اینجا تشخیص بدی. خدا از آدم از اون موقعی که از این درخت معرفت نیک و بد خورد، دیگه تصمیم گرفت از این میوه که خورد، دیگه خودش خود محور شد، خودش مرکز زندگی خودش شد. و این گناه به وجود آمده بود، اینم تعریف کردم که از شیطان، که شیطان بود که اول گناهکار بود، اول علیه خدا که شورش کرد و خودش میخواست مرکز همه چی باشه، هر چقدر محبوب بود خودش رو میخواست برتر از علایم خدا بکنه و مرکز همه چی باشه و پرستشش رو، تمام پرستش فرشته‌ها رو خودش میخواد دریافت کنه. و به این خاطر خداوند رو انداخت و اون موقع زمانی که خدا آدم و حوا رو خلق کرد، همون از ذات خودش که خودمحوری بود، این میوه شیطان خودمحوریه، جدا از خدا، خودش میخواست جای خدا رو بگیره. و از این میوه آدم و حوا خوردن، ما شبیه از طریق شخصیت شبیه شیطان شدیم. و به این خاطر زمانی که هر کسی به دنیا میاد، گناهکار به دنیا، یعنی خودمحور به دنیا میاد، خدای خودشه، هرچقدر خالق نیست، یا خالق خداست، فقط
خودش دیگه خدای خودشه. من تصمیم میگیرم چی خوبه چی بده، من تصمیم میگیرم کی رو دوست دارم، دوست داشته باشم دوست نداشته باشم، من فکر میکنم این حق منه اینو به دست دارم. این ثمره این چیزه، ثمره این میوه هست که انسان خورده. یعنی پس ما همه طبیعت نه خدا شدیم، بلکه طبیعت شخصیت شیطان در ما قرار گرفت. به این خاطر الان هر کسی به دنیا میاد خود محور به دنیا میاد و همینطور هم طبیعت ما همون گناه، طبیعت ما زمانی همون دروغ گفتن، حسادت، هر گناهی که اسم میتونی ببری از این ریشه خود محوریه. یعنی از این ریشه ای است که خدا از انسان جداست، از قلب ما جداست. ما خودمون روی تخت نشستیم، روی تخت قلبمون نشستیم و ما سلطنت میکنیم. از اون زندگی خودتون نگاه میکنه میبینید که از صبح تا شب که زندگی میکنی خود تصمیم خودش میگی من میدونم اینو، من بهتر میدونم، اونجا من فکر میکنم این درسته، حقیقت اینه، و شروع میکنیم به حال حکومت کردن. یعنی من دیگه تصمیم میگیرم، حق منه. و این خیلی راحت میتونیم در زندگی روزمره ما به رفتارهایی که ما با نگاه میکنیم میبینیم که طبق طبیعت ما گناه میکنیم. حسادت یه چیزی نیست که مثلا میگه که من الان دوست ندارم حسادت داشته. به حسادت همین از این چیزهایی، از این خلاهایی که در زندگی ما به وجود آمده، کمبودی که به وجود آمده، به این خاطر این طبیعتاً ما حسادت یا خشم و هر چیزایی که در ما هست این طبیعت ماست. و هیچ بچه‌ای هم که به دنیا میاد ما پدر مادر ایشان یاد نمیدن که الان چطور باید رو بگی، چطور باید مثلا خشم بگیری، چطور باید مثلا تظاهر کنی. من به تو یاد میدم که چطور بتونی غیبت کنی. این کارا رو این درس یاد میدیم این بچه‌ها طبق عادت یا نه عادت، طبق طبیعت که در ما میشین همه چیز به وجود میاد. پس باید باور کنیم و بدونیم عزیزان که زمانی که آدم ها این تصمیم رو گرفتن خدا رو ترک کنن، مستقل شدن و گناهکار خود محور شدن، و ما هم الان نسل همون آدم و هوا هستیم که طبق طبیعت هم گناه میکنیم. و معمولا زمانی که مثلا دین های مختلف هستن با تمام این چیزایی که شریعت هایی که اونجا هستن و تمام این شریعت همونطور مسیحیت هم برمیدارین شریعتی هست اینجا میگه چی باید، چی اجازه داریم، چی اجازه نداریم. و همینطور هم برای ما سعی میکنیم چه کاری کنیم، ما سعی میکنیم الان این تمام چیزایی که قانونایی که نوشته رعایت کنیم. یا الان کتاب مقدس رو که زمانی که میخونیم تو کتاب مقدس برحال قانونهایی و شریعتی نوشته. یا و زمانی که ما سعی میکنیم این کارا رو انجام بدیم، چیزی که خدا گفته چطور باید زندگی کنیم، ما سعی میکنیم این کار رو انجام بدم و میبینیم که نمیتونم انجام بدم چون طبیعت من از طبیعت خدا فرق میکنه. مثال میگم الان زمانی که خدا میگه که دشمن خودت رو دوست داشته باش و برش دعا کن، این تو انجیل نوشته شده. یا خود عیسی مسیح در متی باب 5 یا کسی که به تو خیانت کرده بدی کرده یا رها کن و او رو برکت بده. آخه به سر من اصلا نمی گنجه الان چطور میتونم یک کسی که به من بدی کرده اون خوبی بکنه؟ چون طبیعت ما، طبیعت گناهالود ما، ما اینطوری یاد گرفتیم کسی به بد کرده پس باید یه جوابشو بدم، باید یه کاری انجام بدم، اونجا باید یه کاری انجام بدم این که دل من خنک بشه. این طبیعت ماست، طبق اینم زندگی میکنه. یا حسودی یا خشم، خیلی چیزایی میتونیم اسم ببریم. پس زمانی که تو کتاب مقدس نوشته عزیزان که نوشته که مثال میگم الان یا کسی که اگر به دست صورت یه شب سیلی زد راستش رو نگه داره، آخه کی این کار رو میکنه؟ کی میتونه الان این قانون رو انجام بده؟ تو زمانی که تو کتاب مقدس نگاه میکنیم من به این خاطر خیلی امیدوار از زمانی که کلام خدا رو میخونی، شریعت رو میخونی، اینجا ننوشی که الان باید به تو باید این تمامی چیزا رو تو خودت انجام بدی. این غیر ممکنه، چون این چیزایی که شریعتی که خدا توی کتاب مقدس گفته از خودش تعریف میکنه، میگه که من این هستم، من این خدایی هستم،
پشت همه چیز من محبته و محبت میبخشه، محبت رها میکنه. و زمانی که این کلام رو میخونم، کلام خدا رو میخونم، و زمانی که به خودم نگاه میکنم، میبینم نه اصلا کلا یه حیاتی دیگه وجود داره در من، یک طبیعتی دیگه وجود داره، کلا فرق میکنه از طبیعت خدا. به این خاطر زمانی که بعضی وقت ما اشاره میکنیم که خیلی هسته که از مسیحیت دین و مذهب ساختم، یعنی چه کار میکنم؟ کلام خدا رو برمیدارم میخونم، میگه از الان ما میخواییم باید بریم این تمام کلامی که خدا من گفته همه چی رو انجام بدیم. پس این غیر ممکنه، چون فقط و فقط روح خداست و محبت خداست که فرق میکنه از محبت من، میتونه تمام این شریعت خدا رو انجام بده. و زمانی که به خودم نگاه میکنم میگم که چی، من خود محورم، یعنی خدا از من، از قلب من بیرونه، من خودم روی تخت زندگی خودم نشستم و سلطنت میکنم. به این خاطر این بگم امکان این قدرت رو، این محبت رو ندارم که بتونم شریعت خدا رو انجام بدم، ماهیت خدا در من قرار نگرفته. پس چه کار کنم؟ در اینکه کتاب مقدس رو میخونم، پس چی باید بکنم؟ حالا نگاه میکنم میگم خدا من توی چیزایی توی کتاب مقدس نوشته که من اصلا نمیتونم انجام بدم، غیر ممکنه یه انسان بتونه این کار رو انجام بده، پس چی میشه؟ چه کاری میتونم انجام بدم؟ اینجاست که به یه بنبست میخوریم، به یه جایی میخوریم میگیم که دیگه تسلیم، یا کتاب مقدس درست گفته یا من درست میگم. زمانی که اینو کتاب مقدس رو نگاه میکنم میتونم بگم آخه غیر ممکنه بتونم این کار انجام بدم، اصلا درسته؟ با بعضی هست که همینطور که سوالهایی میکردم، یه کسی میاد به من بدی میکنه، الان چی کار کنم؟ الان ببخشمش؟ دردم اومده و نمیتونم اصلا ببخشمش. و اینم عادیه، درسته، این طبیعت ما که از آدم و هوا هست نمیتونه ببخشه، باید تلافی کنی. و زندگی خودم هم من اینطور، زمانی که با عیسی مسیح هیچ آشنایی نداشتم، پر از تنفر بود. نه فقط افراد به من کارایی که کردم، بلکه من نگاه میکنم من چقدر باعث شدم که افراد رو زخمی کنم. ما معمولا هم اینطوری هست که فقط به خودمون نگاه میکنیم، دیگران با من چه کاری کردن، فقط حساب نمی‌بریم که ما چقدر ظلم کردیم، ما چقدر خرابی کردیم. فقط در این قسمتی که ما باید روبروی کلام خدا که میشیم، اینجا باید نگاه کنیم ببینیم که یا الان خدا درست میگه تو کتاب مقدس، این چیزی که عیسی مسیح اشاره کرده این درسته، واقعیت این حقیقته، و پس یه مشکلی من دارم. به این نتیجه باید برسم، یا کتاب مقدس درسته یا من درست هستم. اگه من درست هستم باشیم میتونیم بگیم کتاب مقدس نمیدونم به درد نمیخوره. و زمانی که نگاه میکنم بگیم که این درسته، یعنی پشت این کلام خود خداست، این ماهیت خداست، این شخصیت خداست، خدا این خدایی هست، خدا بخشنده هست و خدا رها میکنه و خدا شانس میده، خدا بنا میکنه. زمانی که اینو میخونم پس میتونم بگم هر چقدر به ضرر من تمام میشه، فقط میگم که به هر حال مهم اینه که حقیقت کتاب مقدسه، پس یه چیزی باید در من عوض بشه. پس مشکل نه خداست، نه مشکل کلام خداست، بلکه مشکل من هستم. به این خاطر پس من چه کاری باید بکنم؟ تسلیم، هیچ کاری نمیتونم انجام بدم. خیلی جالبه که همون تو این قانونایی دیدم مطابق 5-6 هفته اونجا در مورد کلام خدا، شریعت خدا صحبت میکنه، اونجا هم همینطور در مطابق 7-7 هم اونجا نوشته به طلبید به شما داده میشه، جستجو کنید پیدا میکنید، بکوبید باز خواهد شد. یعنی خدا همه چی رو فراهم میکنه، همه چی رو نشون میده و میگه که ببین این راستی و زندگیتون اینطوری باید باشه. یا اینطوری بگم، اگر تو از این درخت حیات میخوردی تو اینطوری این میشدی، این محبت من در تو قرار میگیره، این آرامه، هیچ کمبودی نداشتی، هیچ خلایی در زندگی تو نبود، تو شبیه خدا میشدی و این میشدی که تو کتاب مقدس نوشته، قانونایی که نوشته یا شریعتی که نوشته.
اما چون از این درخت معرفت نیکوبت خوردی، از رحمت من و از فیض من و همینطورم از محبت من جدا شدی و گفتی که من میتونم خدا باشم، باشه، نتیجهش اینه که به زندگی میکنی که کلن چی میگن 180 درجه مخالف کلام خداست. جایی که خدا من میگه ببخش، اینجا میگه که من نمیتونم ببخشم، به جایش مثلا جواب بدم. پس این چیزایی که الان صحبت کردم که تو این چند مدتی از کلاسه به جلسه هایی داشتیم که صحبت کردیم، در این قسمت این نتیجه الان این گناه یا نتیجه این گناهکار شدن که خود محوری، این باعث شد که اصلا کلن این هدفی که خداوند از اول برای ما داشت که گفته که آدم به صورت ما شبیه ما خلق کنه که سلطنت کنم، این دنیا رو خداوند به دست انسان داد، آدم هوا داد که حکومت کنه، یعنی بررسی کنه و همینطورم چیز نگه داره، تکثیر کنه، محبت کنه. این چیز فکر خدا از اول اینطوری بود. و زمانی که آدم و هوا این تصمیم رو گرفتن و نااطاعتی کردن، نافرمانی کردن، چون شناختی از خدا نداشتن، زمانی که شیطان گفته که نه هیچ موقع نخواهی مرد و خدا میگه خواهی مرد، پس اینجا آدم به یه جایی قدره شکی داشت چون شناختی از خدا نداشتن. و پس یه کسی باید اینجا دروغ بگه، یا خدا دروغ میگه یا چیز شیطان دروغ میگه. فقط چون آدم و هوا مثل بچه بودن، هنوز ساده بودن، شناختی از خدا نداشتن، به این خاطر این موقع این تصمیم رو که گرفتن یه چیزی رو که برداشتن که اجازه نداشتن زیر تسلط شیطان افتادن. و کلام خدا اینطوری اشاره میکنه، جایی که گناهه، چون گناه یه چیزی هست که مال شیطانه، زمانی که این رو انتخاب میکنیم زیر تسلط شیطان میفتیم. و از اون موقع که آدم و هوا گناه کردن، این دنیایی که خداوند به آدم و هوا داده بود و همینطور هم نسل او که ما بایستی میبودیم، این همه چی بر این دنیا زیر تسلط شیطان افتاد. و شیطانی که فعلی در این دنیا حکومت میکنه و بعضی هم میپرسن میگه از خدا چی؟ خدا سلطنت نمی کنه؟ الان همین چیزی به کنترل این دنیاست؟ بله. شیطان کلام خدا میگه، خود عیسی مسیح میگه رئیس این دنیاست و این ادارت خدا. زمانی که خدا اینطوری فقط نگاه کنه، خدا میاد آدم و هوا میگه همیشه به تو، به دستای تو میدم، تو این دنیا به دستای تو میدم، تو سلطنت کن و با این شراکت با من میتونیم همه چی رو نگهداری کنیم و پرورش بدیم. آدم و هوا زمانی که به شیطان گوش کردن، یا پس او رو انتخاب کردن، به این خاطر خدا به خاطر عدالتش و محبتش کنارش و احترام بذاشت این تصمیمی که آدم و هوا گرفتن. خدا میتونه بر آدم چی رو به هم بریزه، بشکره، شیطان رو نابود کنه، انسان رو نابود کنه، نه این کار رو نکرد، چون خودش خدای عادلی هست، خدای محبتی هست و احترام گذاشت به حق، به اراده تصمیم انسان، چون ما رو شبیه خودش خلق کرده بود. فقط اگه یادتون باشه حقی گذاشتم و مورد صحبت کردیم که زمانی که آدم و حق گناه کردن، خدا گفته که آدم چرا این کاری کردی؟ گفته که این زنی که دو به من داده این باعث شد که من گناه کنم. بعد از اینم از این زن هوا پرسید، هوا گفته که خب شیطان آمد من رو گول زد. فقط خدا اونجا آدم و هوا رو لعنت نکرد، گفته که با لعنت بر شما این کار رو کردیم، بلکه گفته باشه که این انتخاب رو که کردیم باشه که الان آدم تو با عرق و با درد و رنج باید پس زندگی خودت رو الان به جا بیاری، با پیشونی عرق تو باید این سرزمین رو نمیدونم بکاری، چی میگن کار کنید که درآمد دو داشته باشید تقریبا اینطوری. و به هوا هم گفته که الان زمانی که زایمان خواهی کرد واقعا با درد زایمان خواهی کرد. و فقط اونجا میگه که به شیطان برمیگرده، به شیطان میگه که
شیطان چون این کار رو کردی و یه دشمنی میندازم ذریت هوا و ذریت تو. و میگه که و پیشگویی رو میکنه که میگه که فقط او، یعنی اون که این که از این زن اگه انسان بیرون میاد سر تو رو خواهد کوبید و او پاشنه او رو خواهد کوبید. یعنی اینجا خدا وعده میده که یک کسی خواهد آمد، یک انسانی خواهد آمد که شیطان سر تو رو خواهد کوبید، یعنی تو رو نابود خواهد کرد، من به نقشه خودم خواهم رسید. و اونجا یه پیشگویی بود که به آدم و حوا کرد که از اون زمان که خدا در حال آماده کردن آمدن خودش بود، یعنی عیسی مسیح یک انسان باید سینی آمد، چون انسان گناه کرده پس یک انسان باید بیاد اینجا جواب گناه های ما رو بده و سر شیطان رو بکوبه. اگر خود خدا میتونست این کار انجام بده، خود خدا میتونست بیاد شیطان رو نابود کنه، فقط اینجا ناعدالتی خودش رو نشون میده. تقریبا مثل این که الان بچه من مثلا الان توی مدرسه بازی میکنه با یه بچه دیگه، یا و این بچه دیگه میاد بچه من رو میزنه، پس زمانی که من میرم اونجا، من خودم پدرش میره اونجا، اون بچه رو میگیره اونجا کتکش میزنه، یه کسی که به هر حال برای خیلی سنش بالاتره الان میاد اونجا روبرویش میشته و کتک میزنه، این ناعدالتی میکنیم. پس باید الان یک کسی مثل من و بچه من بیاد که بتونه جوابش بده. من اجازه ندارم اونجا بیام اینجا حق پسرم رو بگیرم، پسرم باید بره اونجا حق خودش رو بگیره. ولی یک نمونه ای بود که گفتم، معمولا این کار رو نمی کنیم که من بچه من بفرستیم بره اونجا حق خودش رو بگیره. منظور اینه که پس زمانی که شیطان آدم رو، انسان رو فریب داد و تو گناه انداخت، پس یک انسان باید بیاد و این کاری که شیطان کرده نابود کنه. به این خاطر اینجا خداوند این وعده رو داد، گفته که از طریق همون زنی که تو گول زدی و همون زنی که تو اونجا با دروغ‌های خودش از نقشه من بیرون آورده، از همون زن یعنی از انسان یک کسی خواهد آمد و اونجا سرت رو خواهد کوبید. خیلی جالبه که زمانی که پیدایش هم باب 1-2-3 رو پیشنهاد میکنم به اینجا با دقت بخونیم، میبینید که چه چیزهایی اتفاق میفته. از زمانی که آدم و حوا بعد از اینم دو تا بچه داشتن، یه دونه هابیل یه دونه قایین بود، یا و شیطان هم اونجا شنیده بود آها یک کسی خواهد آمد و سر من رو خواهد کوبید، پس باید مواظب باشم. مثل این که الان شیطان دائما در نگاه کردن کار خداست که الان کی هست که باید بیاد سر من رو بکوبه. و از زمانی که دو تا پسرهایی بودن، آبیل و قائین و آبیل، و بعد از این میبینی که آبیل میاد در حضور خدا، خودش کجاورد نه کجاورد نبود کار شبانی میکرد و خودش آمد میخواست خدا رو عبادت کنه. و زمانی که میخواست عبادت کنه یه گوسفندی برداشت و آمد اونجا برای جلوی خداوند گذاشت و او رو عبادت کرد. یعنی یه گوسفند یه چیزی هست که به هر حال خون داره، حیات داره، و اون رو آورد در این مذبح و خدا رو پرستش کرد و اون قربانی رو به حضور خداوند آورد. و خداوند این عطر این چیز رو این قربانی رو چیز کرد بوید و همینطور قبول کرد این قربانی رو. بعد از این میبینیم که قائین آمد، خودش کشاورز بود، رفته و از تمام این برای میوه های عالی، خوب، زیبا، همه بهترینش آورد و به حضور خداوند آورد و اونجا برای خدا قربانی کرد و خدا ردش کرد. چرا رد کرد؟ خدا الان من بهترین چیز رو برای تو آوردم. و اینجا خدا قربانی رو رد کرد و قائین ناراحت شد، عصبانی شد، حسودی شد، چرا آبیل رو چیز کرده قبول کرده مال من رو قبول نکرده. پس میبینید که اینجا دیگه حسادت در انسان به وجود آمد از طریق این گناه که
آدم خودمحور شد. اینجا میبینیم که اولین چیزی که اتفاق افتاد الان در نسل الان آدم و هوا، آدم و چیز قائن و آبیل گناهکار خودمحور به دنیا آمده بودن. حال خدا چی گفته بود؟ خدا گفته بود که اگر از این درخت بخوری خواهی مرد، و زمانی که گناه کردن پس اونجا جواب زندگیشون، جواب گناهشون مرد بود، باید بین میمردن. و هفته گذشته در این قسمت صحبت نکردم که زمانی که آدم و حوا گناه کردن، اولین اتفاق که افتاد یهو متوجه شدن عریان هستن. یعنی زمانی که جلال خدا رو ترک کرد، چون علی خدا ایستاده گفته که ما میخواییم مستقل بشیم، خدا رو ترک کردن، یهو دیدن که عریان هستن. عریان نه فقط از طریق فیزیکیه، بلکه از طریق روحی واقعا خالی شده، یعنی به دفت نخوردنی بودن. خواهم دارو درست متوجه بشیم عزیزان که متاسفانه الان این گناه باعث شده که اصلا تمام دنیا در این حال هم زندگی میکنه، چون حال دائما ما خودمون میپوشیم و این خلال رو در ما خودمون نگاه میکنیم، مثل این که به دفت نمیخورم. و زمانی به دفت نخوردن منظور یعنی چی؟ منظور اینه که زمانی که یک چیزی رو برای یک چیزی من خرج شدم که حیات جاودانی رو داشته باشم و هم میتونم شبیه خدا بشم و اینم با وسیله محبت با خدا، روح خدا در من، پس یک هدفی دارم، یک سرنوشتی دارم. و زمانی که آدم ها گناه کردم، تمام این جلال همون خدا رفت و یه خدا خودشون دیدن که چه فایده داره، این بدن هست، نفسم هست، همه چیزم دارم، همه چیزم خدا درست خلق کرده. بعد از این ریشه جدا شدم، به درد نمیخورم. از اون زمانی که آدم ها گناه کرده، این خلأ و این احساس ترک شدگی در انسان وجود آمد. و هفته گذاشتم در موردش چون گفتم تقریبا مثل اینکه یه ماشینی داریم، یه ماشین مرسدس بنز یا رولز رویس خیلی عالی داریم، چون خودمون رو واقعا عالی خلق کرده، کامل خلق کرده. و مثل اینکه الان این موتور رو برمیداریم، یه هم مثلا میگم که شیطان میاد میگه ببین تو این موتور احتیاج نداری، تو با قدرت خودت میتونی ماشین رو حرکت بدی. و در این آدم ها گفتن باشه اوکی ما این کار رو میکنیم. موتور رو برمیداشتن، یهو دیدن که به درد نمیخورن، الان میخوان گاز بدن، هیچ حرکتی نمیکنه. پس این ماشین برای چی فایده میتونه، چه فایده داره، برای چی میتونه استفاده کنه؟ حالا بهتره برای من یک فولکسواگن کوچیکی داشته باشن که موتور داشته باشه، مثلا یه مرسدس داشته باشه که اصلا موتوری نداره، به چی درد میخوره؟ شاید میتونم گاز بدم و میتونم صبح شب اونجا توی ماشین بشینم و بگم این مرسدس دارم. خب چه فایده داره اگر رانندگی نمی‌تونی بکنی؟ و این خلل رو آدم و حوا دیدن، عریان هستن، زود برگ‌های انجیر رو برداشتن خودشون پوشوندن. تا حال حاضر هم این دنیا هم که نگاه می‌کنه نماد بشریت فقط داره پوشیدن هستن، چون ته قلبشون در این وجدانشون پایین پایین میدونن هر انسان من ترک شده هستم. نه خودشون ترک کردن، فقط از اون شخصی که آدم و حوا، از این نسلی که ما از اونجا هستیم، اونجا که این قدم رو برداشتن و این احساس ترک شدگی در ما افتاد و خود محور شدیم، این در انسان هست. این تمام مذهبهایی که به وجود آمدن چیه؟ مذهبهایی که هستن رو نمیدونم 2000 تا مذهبهای مختلف هستن، اکثریت اینطوریه که ما یه چیزا بوت‌های درست می‌کنیم، مجسمه‌های درست می‌کنیم و می‌گیم خدای منه و بس، میایم اونجا می‌خوایم قربانی‌های برای خدا بیاریم، همه کارا رو می‌خوایم بیاریم به خداوند، بدیم که حداقل رضامندی خدا رو به دست بیاریم، ای خدا منو قبول کن. در هر دینی هم هست این قربانی آوردن، دائما یه چیزی می‌خوایم بیاریم که بگیم خدا منو قبول کن، چون این ته قلبمون این
احساس ترد شدگی داریم. بدترین دردی هست عزیزان، چون ما برای این خلق شدیم که شبیه خدا بشیم، اما یه چیزی رو در خودم گم کردیم. انسان یه چیزی گم کرده و نمیدونه چه چیزی گم کرده. به این خاطر انسان در حال فقط جستجوی، همه کار رو میخوایم انجام بدیم. درس امروز بود، همه چی رو میخوایم انجام بدیم که حداقل خلاهای خودمون رو درست کنیم، چیز کنیم، و هم زمان هم خودمون رو پوشیدیم. و جالبش اینه که الان اینجا که کلام خدا میگه که زمانی که آدم و هوا این از این درخت عجیب برگا رو برداشتن، خودشون پوشیدن، و اینجا خدا میگه که آدم کجا هستی؟ و چی کار میکنن؟ زود فرار میکنن، اونجا یه جای خود قایم میکنن. یا و بعد از این خدا میپرسه، یعنی اولین چیزی که به وجود آمده بعد از اونا اوریان شدنه، بعد از این ترس از خدا، چون قانونی شکوندن. و خدا میگه که آدم کجا هستی؟ گفتی که ما اونجا هستی. گفتی چرا خجالت میکشی؟ آیا از این درختی خوردی که من به تو گفتم نخور؟ یا از اولین چیزی که اتفاق افتاده زمانی که گناه به وجود آمد، احساس ترس شدگی. دومی چی؟ ترس به وجود میاد. بعد از این تمام این گناهایی که میاد اونجا دیگه دروغ و حسادت و هزار تا چیزایی هست. و حالا برگردیم به آدم، به قایم و آبیل، و اینجا میبینیم که زمانی که خدا به شیطان گفت که لعنت بر تو باد، خدا شیطان رو لعنت کرد. و می‌بینی که زمانی که آبیل الان زمانی که به هر حال این انجیل رو برداشتن، وقت کلام خدا میگه که وقت خدا آمد و رختای لباسای چربی لباسای چربی با لباسای چربی شما رو پوشوند. خیلی چیز مهمیه. فکر نمی‌کنم الان خدا دنبال مد بود که یه لباس های عالی بهشان بپوشونه. فقط معنیش اینه که زمانی میگه که خدا آمد و آدم و حوا رو با لباس های چربی پوشوند، پس چربی، پس برحال باید حداقل باید یه گوسفند یه چیزی کشته بشه که بتونه ایشان رو بپوشونه. پس میدیدیم که اینجا خدا چون آدم و هوا رو خلق نکرده بود برای داوری و برای جهنم، بلکه برای اینکه شبیه خدا بشه. پس آدم و هوا که گناه کردن، پس خدا باید این گناه، مزد گناه یعنی این نافرمانی که کردن، باید بمیرن، چون خدا گفته که اگر بخوری خواهی مرد. پس خدا ما رو خلق نکرده که ما بمیریم، خدا خلق کرده که بتونی با ما مشارکت داشته باشیم. و این بین ما و خدا، این دیواری که به وجود آمد، خدا نمیتونه الان با گناه چی کنه؟ ملاقات داشته باشه. گناه خدا رو از ما جدا میکنه. پس خدا باید یک قانونی بیاره که میتونه که بتونه دوباره با انسان دوباره ارتباط برقرار کنه. و اینجا بود که خدا پس باید یک کسی باید یک چیزی باید بمیره. پس خدا یک گوسفند یا گوساله یا هر چیزی باشه، به هر حال اونجا قربانی کرد، یعنی خون باید ریخته میشد. یعنی خدا گفته که آدم، خون تو باید ریخته بشه، حوا، خون تو باید ریخته بشه. فقط من الان میام یه خونی از حیوانی قربانی میکنم که این خون ریخته بشه، به جای خون تو خون حیوان چیز میشه، ریخته میشه، و با این چربی تو میام تو گناه تو رو میپوشونم. این معنی قربانیه. قربانی یعنی پوشوندن گناه های ما. بعد زمانی که این درس رو آدم همو یاد گرفتن، پس زمانی که میخوام با خدا ملاقات داشته باشم و گناهکار هستم، باید یه قربانی برای خدا بیارم، نه قربانی های دستای من، بلکه قربانی که خون باشه توش. خون باید ریخته بشه. با این ریختن خون عزیزان اعتراف میکنم، ای خدا رحم کن به من،
معمولا خون من باید ریخته بشه، چون نه من نافرمانی کردم، فقط من میپذیرم خداوند، یعنی این رو چیز باور میکنم و این گوسفند رو به حضور تو بردم و این قربانی میکنم برای تو. و خداوند دنبال این هم نیست که الان دنبال قربانی باشه، فقط دنبال این ایمانی هست که آدم داشت که باور میکنم به جای من این گوسفند میکشم یا قربانی میکنم، این خون ریخته میشه. با این حال میخوام بهتون نشون بدم من گناهکار هستم، گناه من رو ببخش. این کلن چیزی بود که خدا به آدم و هوا یاد داده بود و آدم و هوا هم میتونن این درس رو به دوتا فرزندانشون داده که قائن و حابیل. حابیل دیگه میدید متوجه میشد که من گناهکار هستم، این درس رو یاد گرفتم و چه کاری کرد؟ آمد به حضور خدا این قربانی رو گذاشت و گفته که خدا من بپذیر، من گناهکار هستم. قائن چی بود؟ بهترین میوه ها رو آورده بود، فقط اونجا هیچ خونی نبود. و زمانی که من اوائل هم میتونم که این درس رو میخوندم، تازه ایمان آورده بودم، گفتم آخر خدا بهترین چیز رو برای تو آورده، چرا قبولش نکردی؟ هنوز اونجا دو ازاری من هنوز نیافته بود، هنوز متوجه نشدم که دادن رفتار خداشی، خدای ما خدای قدوسیه، چطور میتونم روبرو بشم؟ از زمانی که قائم میاد به بهترینشون نشون میده، منظور چیه؟ من این که ببین من گناهکار نیستم، من بهترینشو برای تو میاوردم، من کار خودمه. مثل که میخواد بگه ببین من خوبم، به این خاطر بهترینشو برای تو آوردم. اینجاست که وارد مذهب میشی، میخواییم با کارهای خودمون رضامندی خدا رو به دست بیاریم. ببین خدا چه کاری کردم، ببین پول اونجا چیز دادم، نمیدونم هدیه دادم، ببین به فقیران کمک میکنم، ببین این کار رو میکنم، ببین این کار رو میکنم، ببین خدا من رو بپذیر. پس نشانه این نیست، یعنی خدا ضد چیز نیست که کارهای خوبی انجام بدیم. و زمانی که به یک جایی نرسیم که واقعا ببینی خدا من گناهکار هستم، من فقط من نمیتونم با تو ارتباط برقرار کنم به خاطر کارهای خودم، فقط این قربانی رو برای تو میارم که اعتراف میکنم که گناهکار هستم. پس اینجا این آدم و هوا که این درس رو به چیز دادن، به بچهاشون دادن، دیدین که قائن الان چه کاری کرد؟ قائن حسودی شد و رفت و برادرش رو کشت. اما نگاه کنید از زاویه چیز نگاه کنیم، شیطان نگاه کنیم، شیطان رو نگاه میکنه و میبینه که قائن هست و قابیل هست و یه وعده‌ای هم خدا بهش داده بود، یه پیشگویی که یه کسی خواهد آمد و تو رو خواهد از بین خواهد برد. پس خود شیطان به هر حال باهوش دیگه، متوجه است که نگاه میکنه میگه الان چی کرد، چه کسی میتونه بیاد. یهو نگاه میکنه که قابیل، الان خدا قابیل رو چیز کرد، پذیرفت، قربانیش رو پذیرفت و قائن میبینه که نه پذیرفته. پس حتما شاید قابیل اون شخصی هست که میخواد بیاد مثلا سر من بکوبه. پس چی میکنه؟ از قائن استفاده میکنه که زمانی که قائن با قدرت خودش میاد با کارهای میکش بیاد، این شبیه شباهت شیطانه، یا میاد که من خوب هستم، من سلطنت میکنم، از او استفاده کرد که قابیل رو بکشه. فقط هنوز شیطان از نقشه‌های عالی خدا اصلا اطلاع نداشت، نمیدونه اساسا خدا چه فکری کرد زمانی که گفته از طریق این زنی کسی خواهد آمد که سر تو رو خواهد کوبید. پس اینجا نگاه میکنیم که این داستان همون باب 1-2-3 رو که نگاه میکنیم در پیدایش، میبینیم که چه اتفاقاتی اونجا افتاد و چه چیزایی، چه درسایی میتونیم از اونجا یاد بگیریم که موز گناه مرگ، ما باید گناه باید داوری بشه و خدا این امکان رو داد با یه قربانی بیاییم و این قربانی رو برای خدا من بگذاریم و اعتراف کنیم که خدا من خون من باید ریخته بشه، اما تو این امکان رو گذاشتی، تو این قانون
چیز رو گذاشتی، قانون قربانی رو گذاشتی که منو نه داوری کنی بلکه گناه من رو ببخشی. این کلن قسمتی بود که تو باغ عدن اتفاق افتاد و خدا آدم رو و هوا رو از این باغ عدن دور کرد، یعنی از حضور اون دور کرد. بهش یعنی جایی هست که خدا هست و آدم و هوا دنیا و چیز رو خدا رو ترک کردن، گفتن دیگه از اون موقع مستقل هستیم. و به این خاطر عزیزان رئیس این دنیا شیطان شد، چون آدم و هوا به شیطان گوش کردن، از او اطاعت کردن و گناهکار شدن. تقریبا اینطوری میخوام درست متوجه بشی که تقریبا من این مثل یه مثال الان این یه چیزی هست که مال شیطانه، همون میوه شیطان، خودمحوریه. و این بود که شیطان گفته که از میوه من بخور، و در این قسمت خدا گفته که از میوه من بخور، حیات جاودانه یا روح القدس رو. سو این ذات شیطانه، خودمحوریه، این که مال شیطانه. زمانی که آدم این انتخاب کرد یا وارد شد، دیگه زیر تسلط شیطان افتاد. چرا؟ چیزی که مال شیطان بود من برداشتم، یعنی مثال میگم که متوجه بشین دیگه، پس زندگی من زیر تسلط او افتاد، نه فقط من بلکه هوا و نسل اصلا بشریت. هر کسی به دنیا میاد و این دنیا به دنیا میاد خود محور و چیزی هست که مال خدا نیست. و کلام خدا میگه که الحال داوری این جهان هست، عیسی مسیح میگه، و الان رئیس این جهان بیرون افکنده میشود. این زمانی که عیسی مسیح میگه که زمانی که الان خودش رو آماده میکنه که برای که بتونه بره روی صلیب اونجا کفاره گناه ما میشه. و اینجا با شاگردانش که جمع شده بودن و اینجا بگه الان داوری این جهان هست، یعنی خدا این دنیا رو به زودی داوری خواهد کرد و این رئیس این جهان افکنده خواهد شد، بیرون انداخت خواهد شد، یعنی این اقتدارش از دست خواهد داد، یا اون وعده‌ای که خدا من داده سر تو رو خواهد کوبید، این اتفاق خواهد افتاد. خواهد شیطان هنوز نمیدونست چی بود، چه اتفاق، فقط در حال این بود که عیسی مسیح رو دائما حمله بهش کنه، یک کاری انجام بده، کار شیطان یک کاری انجام بده که عیسی مسیح در یک قسمت گناه بکنه. و این هم میخوام درست هم متوجه بشین، همینطور که گفتم که این ذات گناه خودمحوریه، یعنی خودت مرکزه، و این بحثی هست که خداوند میگه که روح القدسه، یعنی خود خداست. در خدا عزیزان هیچ خودخواهی وجود نداره، چون خدا کامله، خودش محبته، نیازی خدا نداره به چیزی، خدا در همه چی کامله. به این خاطر خلایی در خدا وجود نداره، به این خاطر خدا هیچ موقع خودمحور یعنی خودخواه نیست. محبت اصلی برای خودش فکر نمی کنه، محبت دنیا است که ما برای خودمون فکر میکنیم. حتی محبت میکنیم یه جوری تلافی میکنیم، محبت کردم از بخوام همینطور محبت هم بشم، همینطور عیسی مسیح خودش هم گفته. یعنی یه کسی که به یک کاری برای یک کسی انجام میدی، انتظار رو نداشته باشه برای تو انجام بده، چون زمانی یک کسی رو یک محبتی که کردم به یک شخصی دیگه تمام شد، این محبت رو کردم با نیت درست. و مهم اینه که برای من اینه که این محبت که کردم به این شخص الان مثال میگم حالش بهتر بشه، یا نتیجه میشه گفت، یا نتیجه این خدمت من یا محبت کردن من اون شخصه، که اون شخص الان برکت بگیره، الان چش پول دادم و هر کمکی هم کردم، دیگه فکر نمی کنم الان آها من این کار کردم، امیدوار هستم یک روزی اونم به من این کار انجام بده. این دیگه یک محبت خودخواهانه است،
یعنی پشتش محبت نیست، دوباره آخرش برای خودت فکر میکنی. به این خاطر کلام خدا میگه دست راستت با دست راست دیه، دست راست دیه هدیه میده، دست چپت ندونه چه کاری کردی. طبیعت ما دوباره برگردن به این گناه، طبیعت ما اینه که هر کاری میخوام بکنیم تلافی یاد بیار ببین این کار من برش کردم، این کار الان نمی کنه، الان کمک میخواستم نه آمد. پس طلبکار هستی، طبیعتا این کار میکنیم. و حد مهم اینه که بدونیم که در خدا هیچ خودخواهی وجود نداره. و زمانی که شیطان، زمانی که عیسی مسیح آمد، شیطان رو دائما توی تجربه میانداخت، به آزمایش میافتاد. گناه کنه یعنی چی؟ گناه بکنه یعنی برای خودش فکر کنه. اگر بعضی چیزهایی که نگاه میکنیم، مثل که الان عیسی مسیح بعد از اینکه تعمید گرفت رفت توی بیابون، روح را هدایت کرد، با اونجا شیطان وارد شد. تقریبا میتونید نگاه کنید عزیزان، تقریبا مثل این که خود آدم و حوا رو خلق کرد، اونجا توی باغ گذشت، با آدم گذشت، بعد از این رفت، گفته که زغلان من میرم، الان اینجا شیطان میاد اینجا الان یا خودت تصمیم بگیری چی میکنی. همینطور الان عیسی مسیح که آمد بعد از این تعمید گرفت و روح او رو برد بالا توی بیابون، 40 روز اونجا روزه و دعا، و بعد از این بعد از 40 روز شیطان آمد. پس شیطان آمد چی میخواست انجام بده؟ عیسی مسیح رو به یه جایی هدایت کنه که برای خودش فکر کنه. خیلی مهمه عزیزان، در خدا خودخواهی وجود نداره. 40 روز و کلام خدا میگه که عیسی مسیح گرسنه شده بود، برای بعد از 40 روز اونجا بعد از 2 روز دیگه نمیتونه تمام کنه. بعد از 40 روز توی بیابون در این گرما، بعد از این میبینی که شیطان میاد و میگه که گرسنه هستی، باش تو که میگفتی که من خدا هستم، همه چیز رو انجام میدی، معجزه انجام میدی، بگه باش این سنگی هست تو بگو که نون شود، تو خدا هستی، میگه انجام میشه. و آیا عیسی مسیح میتونست این کار رو انجام بده؟ برای خداست، خدا هر چیزی بگه انجام میشه، چطور نمیدونم. پس خدا یعنی عیسی مسیح این قدرت رو داشت از این نون، از این سنگ نون بکنه. همینطور هم که میبینی که بعد از مدت ها همینطور 10,000 نفر 5,000 نفر افراد بودن، بازن و بچه ها تقریبا 10,000 تا 12,000 نفر اونجا جمع شده بودن روی تپه، و عیسی 5 تا نون داشت و 2 تا ماهی. خب آیا میشه با 5 تا نون و 2 تا ماهی همه رو سیر کرد؟ نه نمیشه، عقل میگه نمیشه. پدر خدا هیچ چیزی غیر ممکن نیست. چطور؟ من نمیدونم. یه کارهای انجام میشه نمیدونم، فقط باور میکنم برای خدا هیچ چیزی غیر ممکن نیست. به این خاطر عیسی مسیح در این قسمت میتونست بگه باشه من گرسنه هستم، باشه ای سن در نام خودم نام من نون شد. برای خدا میتونست، عیسی مسیح میتونست این کار انجام بده، فقط نکرد. چرا؟ نه به خاطر اینکه الان میخواست اطاعت کنه از شیطان، یا چون خودخواهی درونش نیست، او برای خودش فکر نمیکرد. من گرسنه هستم، اختیار به غذا دارم. همینطور داستان هم میبینی که در یوحنا باب 4 زمانی که خود عیسی مسیح میاد، زن سامری اونجا نشسته بود، اونجا همه گرسنه بودن، یا و عیسی مسیح با این زن صحبت میکرد و این شاگردان گفتن که گرسنه هستی، و جالب بشه که تمام شاگردان 12 نفر رفتن اونجا نون بردارن، یعنی اونقدر گرسنه بودن عیسی رو ترک کردن. حتی یه دفعه 2 نفر میتونست بره اونجا، فقط همه رفتن اونجا که توی سامری اونجا نون بخرن و بیارن. بعد از اینجا نشسته بود عیسی مسیح با این زن سامری اینجا صحبت میکرد، بعد از این شاگردان آمدن اینجا گفتن، تعجب کردن که چرا با این زن سامری صحبت میکنه. بعد از اینجا زمانی که صحبت میکردن، عیسی مسیح شاگردانش اینجوری پرسیدن و گفته که چیز غذا
چیز که گفته غذای من اینه، تقریبا اینطوری نوشته شده یادم نیست، میگه غذای من اینه که اراده خدا رو بتونم انجام بدم، یعنی اراده خدا رو انجام دادم من سیر میکنه. یادم نیست الان چطور اونجا نوشته بوده، برای تقریبا فرق مهم اینه که میدونیم که همینطور عیسی مسیح که روی کوه بود اونجا زمانی که گفته که پس این کار رو انجام بده گرسنه بود و میتونست این کار رو انجام بده، فقط چون خودخواهی درونش وجود نداره در عیسی، به این خاطر گفته که نه از نان فقط، به منظور اینه که ما احتیاج به نان داریم، بعد از هر کلامی که از دهن خدا میاد انسان زیست میکنه. پس نشون میده که ببین شیطان، من برای خودم فکر نمی کنم، من گرسنه این چیز نیستم، بلکه هر کلامی که از دهن خدا میاد اینو من نگه میداره. شیطان باخت، بعد از این اوورد گفته که روی کوه برده گفته که خودتو بنداز پایین دیگه، و خداست که تو رو نگه میداره، و از کلام خدا برداشت شیطان و اونجا گفته نه خدا رو آزمایش نکن، حالا من یک کاری نمی کنم که یه چیزی رو نشون بدم یا این کار رو نخواهم کرد. بعد از اینم آمد تمام دنیا رو، جلال دنیا رو نشون داد، گفته که من همه چی رو به دستای تو میدم اگه تو منو پرستش کنی. یعنی میخواست به نفس خودش بگید همه چی میتونم به تو بدم، هرچقدر خود عیسی مسیح بود که این دنیا رو خلق کرده، به وسیله کلام خدا که عیسی مسیح کلام خدا است، خدا همه چی رو خلق کرده. و اینجا گفته که همه چی رو به تو میدم، برای خودت فکر کن، من همه چی مال توست، فقط من رو پرستش کن، من پرستش کن. و عیسی مسیح میگه که فقط خدای واحد رو باید زانوان ما خم بشه و او رو پرستش کنیم. بعد از اینجا شیطان محو شد برد. پس میبینیم که سه بار شیطان آمد اینجا با وسوسه ها میخواست بگه به عیسی برای خودت فکر کن، فقط چون طبیعت خدا در عیسی مسیح بود و تو او هیچ خودخواهی نیست، به این خاطر میتونست زفرمند اونجا پیروز زفرمند اونجا بیرون بیاد و شیطان اونجا محو شد رفت. بعد از این میبینید که از طریق فریسی ها و از طریق مردم میامدن اونجا او رو تو وسوسه میداختن که یک بار عیسی مسیح گناه کرد. اگه یک بار عیسی مسیح برای خودش فکر میکرد عزیزان گناهکار میشد، اگه گناهکار میشد پس مزد گناه مرگ، خودش دیگه باید میمرد برای گناه خودش. بعد عیسی مسیح تو آخر هشت خط و وسوسه افتاد، مثل ما تجربه شد و کلام کنم بگه اما بیگناه، یه کسی بود که هیچ گناهی در اون پیدا نشد، هیچ خودخواهی در اونش پیدا نشد، به این خاطر میتونست بره کفاره گناه ما رو صلیب بشه. اینو فقط گفتم که درست تصویر درست از عیسی مسیح داشته باشیم، از خدا داشته باشیم، خدا رو شکر که خدایی داریم، پدری داریم، عیسی مسیح داریم، روح القدسی داریم که هیچ خودخواهی در اونش وجود نداره جز فقط محبت که فقط در طول بخشنده هست. و زمانی که خدا من میبخشه یا دیگه بخشیده رفته، دیگه فکرم میکنه آه من یه چیز بخشیدم، دمانی که خدا گناه شما رو میبخشه، گناه من رو میبخشه، مثال میگم الان من میگم اونجا مثلا خدا من رو ببخش، دیروز من چند جا دروغ گفتم، تظاهر کردم این کار کردم اون کار کردم، من رو ببخش خدا من، و باور میکنم اون رو من بخشیده و میگه مرسی خدا من. بعد از روز بعد دوباره میام همون گناه میگم خدا من گناه من رو گفتی، در مورد چی صحبت میکنی؟ گفتی آخه دیروز گفتم نمیدونم در مورد چی صحبت میکنی؟ آخه دیروز من این کار کردم گفتم نمیدونم، محو شده رفته دیگه. خدا شروع نمی کنه به فکر کردن آه اونجا چی می کردی، چه کاری کردی، چه چیزی کردی، بگه که گناهت رو توی عمق دریا می دازن که دیگه هیچ مدر موردش فکر نمی کنم. طبیعت ما هست که دوباره یک کسی رو می بخشیم بعد هنوز تو فکرمون می مونه ببینیم چه کاری کرده، چه چیزی کرده، پاشو که بخشیدم می شده بعد نه. و
شروع میکنیم به حال این طبیعت کهنه شروع میکنه در ما کار کردن، یه طلبکار هستیم و فکر میکنیم و بعد از این مدت این چیز بدی هم اونجا در اونجا در این شخص اتفاق میفته، جونمون یکم خنک میشه، میبینیم حق خودش بود، حق خودش رو میتونی بشه. این طبیعت ماست عزیزان، ما فقط اینو قبول کنیم، خودخواه هستیم، خودمحور هستیم، مرکز زندگی خودمون هستیم و شیطان هم به خاطر گناه این دنیا رو در دستش گرفته و سلطنت میکنه. و شیطان دوباره میگم به وسیله گناه سلطنت میکنه و هدف شیطان عزیزان اینه که خلقت خدا، هدف خدا، نقشه خدا رو نابود کنه، چون هنوز باور نمیکنه که خدا پیروز خواهد شد. به این خاطر هدفش اینه که کار خدا رو انسان و بشریتی به شباهت خدا خلق شده نابود کنه. اون متنفر بشره، اون متنفر انسانه. به این خاطر تمام بلاهایی روی دنیا میاره، به این خاطر برای نوع عدالتهایی در این دنیا به وجود میاد و همه نگاه میکنی چه اتفاقاتی در اینجا میفته، همه کار رو خودش انجام میده، آخرش رو میدازه گردن عیسی، گردن خدا، میگه که ببین اگر خدا بود چرا اینطوری، اگر خدا بود چرا اینطوری، الان پدرت مرده به چه دلیلی، اگر خدا بود پس چرا این اتفاق افتاد، چرا بچه ها اونجا کشته میشن، چرا نمیدونم تو آفریقا اینطوری قطعی هست و نمیدونم افراد نمیرن، ببین اگر خدا هست چرا این اتفاق میفته. الان فراموش نمیکنی، فراموش میکنید، اصلا نمیدونید که این دنیا زیر تسلط شیطانه و خدا چون عادله نمیتونه دخالت کنه، این عدالتش اجازه نمیده، محبتش اجازه نمیده. شیطان نمیاد، خدا نمیاد یخه تو رو بگیره مثلا تو رو نابود کنه، یه چرا کار میکنه. یا خدا امکانات رو به ما میده که واقعا به شناخت گناه برسید. تنها کسی که تسلط داره شیطان، شیطانه که تسلط داره و ما رو خفه میکنه، ما رو هدایت میکنه به دروغ، ما رو کر و کور میکنه که هیچ موقع به اون شناخت نرسیم، به این حقیقت نرسیم، به این جای نرسیم که واقعا بدونیم که خدا ما رو شبیه خودش خلق کرده، یک معنی زندگی ما در یه نقشه هست که خدا منو برای یک نقشه خلق کرده، خدا منو دوست داره، عاشقانه دوست داره، منو موفق خلق کرده. این چیزایی هستن که انسان باید بدونه و به این خاطر شیطان اینجا انسان رو کور و کر کرده که هیچ موقع به اون حقیقت نرسیم. در دوم قرنتیان 4:4 رو می‌خواستم بدونم درست بخونم. اگر بشارت ما مخفی هست، بر هلاکن مخفی هست که در ایشان خدای این جهان فهمای بی ایمانشان رو کور گردانی است که مبادا تجلی بشارت جلال مسیح که صورت خداست ایشان را روشن سازد. آمین. بگی که پس اگر بشارت ما مخفی است، یعنی زمانی که دعا می، زمانی که بشارت میدیم، شهادت میدیم، هر کار رو انجام میدیم، یا بر هلاکم مخفی هست، یا چرا؟ میگه که چون خدای این جهان که شیطانه فهمای بی ایمانش رو کور گردانیده، کور میکنه، کر میکنه، یا که مبادا تجلی بشارت جلال مسیح که صورت خداست ایشان را روشن کند. کشور ما ایران، افغانستان و کشورهای دیگه نگاه میکنیم، یا اونقدر شیطان تسلط داره، اونقدر با دروغ ها، چون خود شیطان هم دروغگو و پدر دروغگو هاست که تو باغ عدن شروع کرد به دروغ گفتن، فهمای ایشان رو اینجا تمام فکراش بسته، کور کرده، کر کرده که مبادا زمانی که انجیل رو بشنویم باور کنیم. دین‌های مختلف، مذهب‌های مختلف وجود آمده، همون دروغی که الان هست، خدا پسری نداره. الان یک مسلمونی به دنیا میاد، دائما اینجا گفته میشه خدا پسر نداره، عیسی پیغمبره، خدا پسری نداره، عیسی پیغمبره. این وارد شده دیگه، تمام سلولای فکر رو گرفته، الان یه غله هایی ساخته شده
خودتون هم نمیدونید. اینطوری بزرگ شده. الان که یک کشور دموکراتی ارمنستان یا آلمانی شاید اینطوری فکر نمیکرده. فردا تو ایران، تو افغانستان، تو کشورهای دیگه الان شاید میتونی بودیست باشه. الان فرض میگم که اسلام بودیست یا هندویست یا فرقه های دیگه هم هست. تو اینجا این قلعه هاش ساخته شده. تو الان از خود از با تصویر خودت با فکرهای خودت یک تصویری از خدا ساختی. اینجا قرار گرفتی. این قلعه هست. طبق این قلعه زندگی میکنی. طبق این چیزی که باور میکنیم زندگی میکنیم. و زمانی که اینجا 50-60-70 سال گفته شده که خدا پسر نداره، الان یک کسی میاد میگه که عیسی پسر خداست، غیر ممکنه، خدا پسر نداره. رئیس این شیطان آمده همه کور کرده که مبادا، میگه که مبادا زمانی که ما مبادا تجلی بشارت جلال وسیع که صورت خداست بشنمیم و همینطورم ایمان بیاریم به عیسی مسیح. شیطانی که حکومت میکنه ترس به وجود داره. مبادا تو ایمان بیاریم به عیسی مسیح، اگه بیاریم اینجا کشته میشی. آه چرا؟ چه خدایی هست؟ پس چه خدایی هست که ما رو زور میکنه؟ این یه چیزی هست که خودتون باید فکر کنید در موردش. آیا خدای ما خدایی هست که باید بیاد اکسترا به من زور کنه؟ وای بر تو اگه تعمید گرفتی. اگه تو تعمید گرفتی، اگر آب روی تو پاشیدن، تو جا باید بری زندان آجا کشته بشی. شاید نشاید کشته بشی. جرم توست. آچه خدایی هست که به ما این حق انتخاب رو داده و بعد از این هم میاد حق خودمون رو میگیره و میگه که اجازه بیتون نمیدن کار رو انجام بدی. پس چه خدایی باید باشه؟ اینجاست که تک تک ما باید اینجا در موردش فکر کنیم. واقعا درسته؟ آیا واقعا الان 10-20-30-40 سال من توی این دین، توی مذهب من بزرگ شدم، آیا واقعیته؟ آیا نباید من برم جستجو کنم؟ جایی که ترسه فکر نمی کنم خدا باشه. یا تو باور می کنی به خدایی که ما رو می ترسونه، خدای وحشتناک، خدایی هست که اصلا فقط مواظب یک کاری انجام میده که تو رو بزنه، خدایی هست که امروز میگه بله فردا شاید بگی نه، که معمولا توی دینیان اسلام اینطوری که من شنیدم، فردا میتونه یه بله بگه، پس فردا میتونه نه بگه و تا آخرین لحظه که نفس میکشی نمیدونی دیگه جهنم یا میبینی ملک بود. پس اینجاست که میگه که شیطان فکرای انسان اونجا کور و کر کرده، قلعه هایی ساخته که من بعد زمانی که بشارت انجیل رو، خبر خوش رو که بشنوید ایمان بیاریم. چون خدا چه کار شیطان اینه که هیچ کسی نجات پیدا نکنه. بعد از اینکه نجات پیدا میکنی، باور میکنی به عیسی مسیح، بگیم باشه اوکی اوکی، در سکوت برو توی چیز، اجازه نمیدم تو دو تعمید بگیری. چون تعمید چیه؟ خب توی جلسه آخر هم کنیم دید. تعمید واقعا دیگه هر کسی که خداوند میبندی و دیگه رهایی پیدا میکنی. چیزهای دیگه که آخر اینجا خواهیم شنید. پس اینجا باید هر شخصی الان مسلمان هستش باید نگاه میکنی. میگم که ما اینجا عیسی مسیح رو یا مسیحیت رو بهشون منتقل نمی کنیم. ما تعریف میکنیم و معرفی میکنیم عیسی مسیح که برای چی آمده. از انجیل که خدا نقشه برای ما داره، برای نقشه، برای یه نقشه ما رو خلق کرده و عیسی مسیح چرا آمده. فقط اینجا خودتون هستین که باید واقعا در موردش فکر کنیم. به این چیزی که من اعتقاد دارم درسته یا نه؟ چکه. بعضی هستن که همون توی سمینار با یک کسی هم آشنا شدم که گفتی که الان نمیدونم الان اونجا شاید بیام اونجا مسیح بشم، بعد از این خدای اسلام منو چیز کنه، عصبانی بشه و منو بکوبه و نمیدونم. و منم بهش گفتم باشه، انتخاب کن اون خدایی که تو رو محبت میکنه، اون خدایی که از اون نمیترسی، خودت برو فکر کن و خودت دعای خودت رو بکن. اگه یه خدایی هست که عیسی مسیح میگه بیاین نزد من گران برابر خسته دارم من به شما آرامش میدم، من نمیگه و
من تو رو دوست دارم همینطور که تو هستی و هیچ فشاری روی تو نمیارم، به تو این حق انتخاب رو دارم، تو انتخاب کن. آیا این صدای خداست یا صدای روحه؟ اونجا میگه که مبادا اجازه نمیدم مرگ، هلاکت، جهنم. اینجا باید نگاه کنم که این خداست. اینجا خدا به ما عقل رو داده، فکر کنیم، قلب رو، وجدان رو داره، همینطور دعا رو داده که دعا کنه. خدا من به من نشون بده. و یه خواهری رو میشناختم سالها پیش بود که خودش هم توی چیز افتاده بود، نمیدونم خدا من کدومش درسته. از این ما فقط دعا کردیم به فیلم، گفتم میخوای واقعا بدونی؟ گفتم واقعا میخوام بدونم، واقعا من توی یه چیزی قرار گرفتم. از این دعا کردیم، یه روز بعد یا دو روز بعد بود یه خوابی دید، یا گفتی که دیدی که یه مکانی هست اونجا بود، یه کتاب خونه و کتاب چیز خوران بود و اونجا هم یه کتاب خونه بود، اونجا انجیل بود. بعد از این آمد یه همینطور دید که یه آتشی آمد، شکر همه چی رو سوختن، همه چی به از بین رفت، بعد این کتاب مقدس شکر به درخشیدن و همه چی به بین رفت، فقط این کتاب مقدس شکر به این سریرش روش بود، شکر به درخشیدن طلایی. و بعد از این خدا در طریق خواب چون خواست نشون داد که همه چی از همه چی دروغه، کلام خداست، انجیل یا کتاب مقدسه که میدرخشید، طلایی میدرخشید. و اونجا آزاد شد، گفته که من ایمان آوردم، من میخوام ایمان بیارم به عیسی مسیح، من ایمان دارم این کلام کلام خداست و میتونی ایمان آورد به عیسی مسیح. بعد از این برای دیگه یه پیروی کردن به عیسی مسیح. فقط مهم اینه که عزیزان متوجه بشین که از اون زمانی که آدم ها با گناه کردن، این دنیا رئیس این دنیا شیطانه و هدف شیطان اینه که ما رو نابود کنه، از بین ببره. همونطور در یوحنا باب ده آیه ده اونجا میگه که دزد نمیآید، اینجا رو معرفی میکنه به شیطان، دزد نمیآید جز از اینکه بکشه، هلاک کنه، نابود کنه. ادامهش میگه که من آمدم ایشان حیات یابن و زیادتر حاصل کنن. پس دوست نمیاد بکشه، فقط من آمدم به شما حیات ببخشم، اینو زیاد ببخشم، اینا لبریز کنم به حیات جاودانه. این دو تا چیزای مختلف هستن و هدف شیطان اینه که ما رو همه کارا رو انجام بده که ما رو بکشه، از بین ببره، ببره توی جهنم. جهنم آینده شیطان توی جهنمه و خدا چیز رو جهنم رو به وجود نآورده برای ما، برای انسان، بلکه برای شیطان و تمام فرشته های شیطان. و کار شیطان اینه که اونقدر ما رو وول بزنه که ما ایمان نیاریم، که ما یک روزی که خودش داوری میشه اونم که ایمان نآوردن، بخشش خدا داده، دست نآوردن توی جهنم بیاره. جهنم یه جایی هست که عزیزان کلام خدای الان نمیدونم چه تصویره، کلام خدای که جایی هست که نه همینطوری آتشه، اینطور توضیح میدن آتشه، جایی هست که زمانی که گناه به کمال رسیده، یعنی ظلمت ظلمت به کمال رسیده، یعنی ظلمت خالص، هیچ محبتی وجود نداره، یعنی خش و تنفر به کمال رسیده، میتونی فقط تصور کنی نوری وجود نداره، ظلمت خالص، هیچ عدالتی وجود نداره، فقط اینو تصور کنیم اونجا جهنمه، هیچ رحمتی اونجا وجود نداره، چون همه یعنی خودخواهی به کمال رسیده. در ملکوت خدا زمانی که ایمان میاریم به عیسی مسیح، که اینجا عیسی مسیح رو دریافت میکنیم، خدا دریافت میکنیم، روح القدس رو میاد در قلب ما، و آینده ما زمانی که میگم کم، زمانی که محبت در ما به کمال رسیده، دیگه اونجا ما همینطور نقشی که خداوند داشت، ما بی عیب هستیم با محبت و همینطور خود مقدس هستیم. یا این دعوتی است که خداوند ما رو دعوت کرده برای دریافت کردن نجات. فقط باید بدونیم که عزیزان این مربوط به ایمان شماست. من فقط چیزایی که یعنی ما دریافت کردیم، تجربه کردیم، تو زندگی میکنیم، اینجا با شما معرفی میکنیم. خودتون هستید که باید انتخاب کنید، خودتون باید جستجو کنید.
خودتون باید برید توی خفه آرام به دعا کنید، بگید خدا من الان به چشم همه چی باور کنید که من میگم، یا فقط خودتون برید بگید که این الان کشت آلبرت الان تو آلفا اومگا این چیزها رو صحبت کرده، نمیدونم کدومش درسته. و زمانی که کتاب مقدس رو میخونید، انجیل رو میخونید، شروع میکنید جستجو کردن، میگذارید ما رو بگذارید که نه، فقط خودتون روبروی خدا بشین و دعا کنید خدا من بیا خودتون به من نشون بده، من دیگه خسته شدم از این گمشدگی که هستم، من میخوام واقعا به حقیقت برسم. آیا واقعا اگه تو حقیقت راه حقیقت و حیات هستی، بیا خودتون به من آشکار کن. یعنی جا قدم باید خودتون برد. اگر کسانی که تو ایران، افغانستان، جاهای مختلف هستن که امکانی نداریم کتاب مقدس رو بخریم، به ما با ما تماس بگیریم، ما همه کار رو انجام میدیم که برای شما کتاب مقدس رو بفرستیم، یعنی اینجوری همه چی آماده کنیم که بتونیم به دست بیاریم که بتونیم اینجا انجیل رو و کتاب مقدس رو بخونیم. یعنی این پیشنهاد رو میکنم، همه هم امکانات رو برای شما میگذاریم. کسانی که حق جنان رو گوش میکنن تو ایران و افغانستان، در جاهای مختلف، تو آلمان هستین، میتونید به ما با ما تماس بگیرید. ما از سر همون اگر به ما این ایمیل آدرسیتون یا شماره تلفن بدین، اونجا از سر این pdf.ai برای شما میفرستیم که این جزء همه رو داشته باشین که بتونید اونجا همینطور بخونید. و بعد از این هم که ما هفت جیان هم بگذاردیم، یه برنامه دیگه هم هست، دیگه هدف من اینم توی همون چیز توی اینستاگرام آلفا اومگا اونجا هست که ببینید، سکرول کنید پایین، اونجا هم چیز هدف من هم هست، اونجا میتونید گوش کنید. یا میتونم روزای یک شنبه ما جلسه داریم اونجا از طریق چیز نه یوتیوب اونجا زنده پخش میشه. اگر نمیتونید وارد یوتیوب بشین، اونجا میتونید نمیتونید شماره تلفن رو که بدین، بتونیم از طریق تلگرام اونجا بتونیم بس بشین که بتونیم تمام موعظه ها رو گوش کنین و تعلیمایی که اونجا به شما میدیم و هر کمکی هست که ما میتونیم انجام بدیم. و همینطور هم توی صفحه ما نگاه کنیم جا شماره تلفن برای دعاست، اگر واقعا نیاز داریم به دعا چیزایی هست، مطمئن باشیم ما برای ما بفرستیم، مختصر مفید فقط برای ما بنویسیم. ما خواهش میکنم برای این مطلب دعا کنیم، شاید هم دیگه که برای من دعا کنیم، من میخوام ایمان بیارم، نمیدونم چطور، ما اونجا برای شما دعا میکنیم. همینطور هم میتونیم اینجا چیز از طریق واتساپ هم با شما در تماس باشیم، همینطور مستقیم بتونیم اینجا دعا کنیم. چند افرادی هستن که با ما در تماس هستن که ما میتونیم مستقیم با شما تماس داشته باشیم، دعا کنیم. و مطمئن باشین شماره تلفنتون خیلی هم خیلی فقط توی میدیا که اینجا هست که هیچ جایی برای پخش هم نمی کنیم، چون می دونیم که یا کار شیطان و از کار شیطان هم برد از این که برای می تونه سر شما بیاره. به این خاطر ما خیلی با احترام با ترس خداوندین یا از شمال شما که برای ما میفرست یا ایمیل آدرسی که برای ما میفرست که بتونیم اونجا استفاده کنیم، هر چیزایی که از هر کمک از طرف ما میتونیم انجام بدیم عزیزان برداریم. برادر خواهری هستن که وفادار اونجا ایستادن و توی کشوری که آزاد هستی میتونیم از همه چیز استفاده کنیم و بتونیم همینطور اگر مریض هستیم، بیمار هستیم، به ما کدا خبر بدیم، ما برای شما دعا خواهیم کرد. هدف ما اینه که این رئیس این شیطان، رئیس این دنیا که شیطان کارایش رو نابود کنیم که بتونیم واقعا انجیل رو بشنویم، خبر خوش رو بشنویم و نجات پیدا کنیم. هدف ما عزیزان هر جایی که در دنیا هستیم، یا خدا شما رو دوست داره، عاشقانه دوست داره، شما مهم هستیم، با ارزش هستیم، حتما بدونین هر در هر موقعیت که هستیم یا در هر احساسی میکنی که خدا تو رو طرف کرده، اون خدایی که تو باور داری، شاید این میگه که هیچ امیدی نیست، فقط اون خدایی که عیسی مسیح پسر خداست که کفاره گناهو شد، مطمئن باشین این دعای شما رو میشنوه. حالا بدین توی خفامه دادم بزنی، ای عیسی مسیح اگه تو خداوند هستی بیا نجات بیا دست خودت رو من نشون بده، مطمئن باشین خدا دعای شما رو میشنوه، چون منتظر دعای شماست. و هر چیزی که در نام مسیح خودش گفته دعا کنین، او خواهد شنید و جواب خواهد داد. بود از این، من فکر میکنم برای امروز کافی یک ساعت و نیمه. یه خواهری سوال کرده بودن، یا یک سوالی هست پرسیدن که
جریان مار که شیطان گولش میزنه و وارد بهشت میشه و خداوند دست و پاشو ازش میگیره، این جریانش چی هست؟ یعنی چی؟ یعنی شیطان گول میزنه؟ من فکر میکنم که میگه که جریان این که مثلا شیطان ما رو گول زده، ما رفته تو بهشت تا بتونه مثلا آدم و حوا رو گول بزنه. نه. و اون مار دست و پا داشته و الان ماری که ما میبینیم دست و پا نداره، این یعنی چی؟ نه، این الان اینجا در مورد ماری که صحبت میکنه، این سمبول شیطانه، یا خود مار شیطان نیست، مار ماره. فقط مار چی؟ چرا این چیز رو خود اینو مار رو گذاشته؟ مار که نگاه میکنیم اول این دندونایی که داره که سم توش میکشه، همینطور هم مار هم چشماشو فارسی چی میگن که چی میگن؟ پلک؟ نه؟ پلک میزنه؟ پلک؟ پلک نمیزنه، مار پلک نه. نه. پلک نداره. یعنی میخواد بگه شیطان دائما با چشم باز نگاه میکنه، میخواد هلاک کنه. یا و همینطور هم مار هم همینطور چی میگم موسموزان میخزه، یا یعنی خیلی با حیلگری چیز میکنه، چی میگن حرکت میکنه. به این خواهد مار اینجا فقط نگاه نکنه یه مار شیطانه، یا شیطان یک فرشته بود که سقوط کرده و در آسمان دومه که اونجا تمام فرشته هایی که با او سقوط کردن اونجا حکومت میکنه و دیوهایی هستن، نیروهای تاریکی هستن و جنهایی که بعضی وقت ما توی ایران هم هستیم میگین هستن که ما رو دائما عذاب به چیم عذاب بدن و همینطور هم به دروغ و به الان مثلا در این قرن 21 میبینیم که چه اتفاقاتی میفته. یک کسی برمیداره و یک بچه 18 ساله میره تو آمریکا گذاری میکنم اینجا مسلسل رو برمیداره آدم ها رو میکشیم. کیه این آدمی؟ شخص بود؟ نه، این دیو هایی که این فکر قلب او رو در بر گرفتن و حرکت میکنن. این اتفاقاتی که در این دنیا میفته خیلی چیزای وحشتناکی میبینیم که حتی افرادی هستن که آدم رو میخورن. این تمام جنا، تمام نیروهای تا که دیو ها هستن کار رو انجام میدن. یا به این خاطر هر کسی که الان مثال میگم الان چطور بزرگ شده، گذشتهش چطور بود و چطور خودش رو باز کرده. خودم هم اینطور زمانی که 15-16-17 سالم بود شروع کرده با مواد مخدر کشیدن، یا و اون مواد مخدر کشیدن خودمون رو باز میکنه. بعد از یه مدت شروع کردم الست برداشتن، این چیزی خیلی وحشتناکی بود، اصلا اطلاع نداشتم. این الست دیگه خودت و ذهن و فکرت رو باز میکنه و این دیوهای هستن که میان. و من هم اونجا دو بار شده که واقعا به خودکشی رسیدم. چرا؟ این دیوها منو به یه جای رسیدن به رسونه که واقعا میخواستم از خودم فرار کنم. و چطور میتونم فرار کنم از خودم؟ فقط باید خودم رو بکشم. و این دیوهایی بودن و این دیوهایی هستن که در این دنیا برحال حرکت میکنن، الان گمراه میکنن افرادی که الان تنها هستن، افرادی هستن که نمیدونم زخمی شدن، از این چیزها استفاده میکنه. از هفته آینده در مورد صحبت خواهیم کرد، الکل، نم سیگار، پول و نمیدونم همه چی استفاده میکنه به یک ناامیدی هدایت کنه که آخر ما رو نابود کنه. آخر بگه که ببین خودت رو بکش، آخرش هم تقصیر رو روی خدا بذاره، بگه ببین خدایی هست که این کار رو کرده. پس مار فقط سمبولی هست برای چیز که شیطان آنجا میخواد نشون بده. نمیدونم سوال شما جواب داده شده یا نه. آمین. گود عزیزان، امیدوارستم امروز برای چیزایی یاد گرفته باشین. فقط بدونین عزیزان خدا نقشه‌ای برای شما داره. بی هدف در این دنیا نیستی. خدا عاشقانه شما رو دوست داره و میخواد این انجیل خبر خوش خودش رو بشنوی که خدا چه کاری کرده که تو رو نجات بده. و خدا چیزی از ما نمیخواد جز از اینکه باور کنی به کار عظیم او، تسلیم او بشی. بقیه کار همه چی خودش انجام داده. و امیدوار هستم به حال همینطور در دعا باشین، کتاب مقدس رو بخونین، همینطور هم جستجو کنین و
مطمئن هستم با نیت درست واقعا دعا کنیم و بطلبیم خدا خودش رو بیاد معرفی کنیم و احتیاج به منم نداریم جز خود روح خدا این کار رو انجام خواهد داد. باش عزیزم، پس یک دعایی میکنم آخر و به دست خدا شما میسپارم. خدا من ممنون هستم برای امکانی که امروز هم برای ما فراهم کردی. خدا من ممنون هستم خدا من الان هر جا توی کلیسا نیستیم توی جایی دیگه هستیم فقط از همه فرصت رو استفاده میکنیم خدا من که بتونیم اینجا این کار تو رو پیش ببریم، این شنوندگان رو خدا من و بینندگان رو خدا من که امروز با ما وصل شدن و وصل خواهند شد خدا من با ایشان صحبت کنیم خدا من که بتونن خدا من به تو ایمان بیارن و نجات پیدا کنن خدا من، گناهشان نه فقط پوشیده بشه بلکه اصلا محو بشه خدا من و بتونن حیات جاودانی رو به دست بیارن و بتونن به نقشه تو پدر جان وصل بشن خدا من. شکرت میکنیم خدا من، برکت تو رو بر ایشان میطلبیم، در نام تو عیسی مسیح هم دعا میکنیم. آمین و آمین. آمین. هفته آینده در کلیسا اونجا دوباره هستم و دوباره صد 11 دوباره با هم دیگه بس میشیم و شما با من بس میشیم و این جلسه اخیر رو ادامه خواهیم داد. فیض مسیح با شما باشه تا بعد هفته آینده. خداحافظ عزیزان.